خیرخانه شهر کابل. اما تو میخوایم بریم به طرف هتل پروان سیوم. دیگه دوستان عزیز باره دیگه از هر طرف می آمدیم در چندین بخش هتل پروانه، اما از این رو تا حالا نرفتیم. طرف هم دوستان عزیز خود هتل پروان شهر کابل است که در تصویر میبینیم و این هم چهار راهی هتل پروان شهر کابل است. خوب یک هتل که زیبا و نام خدا تو مقبوله که جور کرده. سلام درود خدمت شما عزیزان، انشالله که خوب و صحتمند باشین و زندگیتان به خوبی، خوشی و آرامی سپری شود. دوستان نهایت گرامی و عزیز، دیگه ما آمدیم به طرف خیرخانه شهر کابل، اما تو میخوایم بریم به طرف هتل پروان سیوم. دیگه دوستان عزیز باره دیگه از هر طرف می آمدیم در چندین بخش هتل پروانه، اما از این رو تا حالا نرفتیم. دیگه این دفعه آمدیم از این رو که بریم سلو ببینیم که چی هست و چی نه. سلو بریم پیجو. برفایی بخشا دوستان عزیز از بخشای دیگه کرده آب شده، اون سرکش حتی خشک شده، آب شدن در جایش سرک خشک شده و دیگه صبح انشالله آفتابی باشه کامل برفا آب میشه. کوچه های خیرخانه شهر کابل میبینیم دوستان عزیز. این طرفتر خواجه بغرای شهر کابل میشه. میبینیم طرف دیگه خواجه بغرا هست. طرف هم آشپزخانه ها از دوستان عزیز. تصویر میبینین آشپزخانه امپراتور. چه گلکایی رو هم در اینجا کشال کرده. این موترکشان است که دریوریاتان رو میرسانه دوستان عزیز. اینجا دوستا یک جای شدن و صحبت دارم. زیادترشون دوستان عزیز خانه کرایی میپالن نزدیک راهنمای معاملات. به او خاطر دیگه بریم سلو به پیش.
طرف هم دکانای هتل پروان شهر کابل میبینیم. خب دوستان عزیزم تو سلو در پیش میریم دیگه. مرغا رو ببینین، مرغا رو که توک خورده میرن و بریان شده میرن. طرف هم دوستان عزیز خود هتل پروان شهر کابل است که در تصویر میبینین و این هم چهارراهی هتل پروان شهر کابل است. لایو سول میرمو چهار راهی نوشته هست دوستان و طرف هم دواخانه ها را میبینین دوستان عزیز. این خود هتل پروان شهر کابل است. خوب یک هتل که زیبا و نام خدا و تو مقبوله که جور کرده. کاخ عروسی پروان. میگه که دوستان عزیز تماما هم در فروش ادویه یا دوا هست، در ملتون ها هستن. این طرف هم کلن درمل خون هست. طرف هم بن برگر میفروشن. پیاده‌روها دوستان عزیز خوب کلان است، جای باسکیل همون داره، اما متاسفانه که یک بریز غرفه های زیاده در اینجا مانده شدن. موترها اینجا پارک کردن و همین ما مشکل مواجه ساخته. پیاده گشتن در این پیاده‌روها ببینین موترها رو آمدن اینجا پارک کردن. خب دوستان عزیز این از ویدیوی هتل پروان شهر کابل. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه، از ویدیو لذت برده باشین. ویدیو لایک کنین، در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همتون به الله متعال پاک و بی نیاز می سپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همتون. Хорошо.